Hello everybody، سلام به همگی. پریا خواص هستم و با یک جلسه دیگه از کتاب زیبای کیمیاگر در خدمتتون. So let's start. The old man looked at the boy. پیرمرده یه نگاهی به پسرک انداخت. And with his hands held together made several strange gestures over the boy's head. و همینطور که دستاشو به هم گره زده بود، بالای سر پسرک شروع کرد یه حرکات عجیب غریبی انجام داد. Then, taking his sheep, he walked away. بعد گوسفنداش رو برداشت و رفت. At the highest point in Tarifa, there is an old fort built by the Moors. در بالاترین نقطه تاریف یک قلعه‌ای هست که به دست مغربی ها ساخته شده. From atop its walls, one can catch a glimpse of Africa. از قسمت‌های بالای دیوارهای این قلعه، قسمت‌هایی از آفریقا رو میشه به صورت نامشخص و مبهم دید. Melchizedek, the king of Salem, sat on the wall of the fort that afternoon and felt the lavender blowing in his face. ملک صدیق، در واقع همون پادشاه سالم، روی دیوار اون قلعه اون عصر نشست و باد تند شرقی رو روی صورتش حس کرد. The sheep fidgeted nearby. گوسفندا کنارش وول می‌خوردن. Uneasy with their new owner and excited by so much change. به خاطر صاحب جدیدشون یه مقداری بیقرار بودن و اینکه هیجان زده بودن از این همه تغییر. All they wanted was food and water. تمام چیزی که می‌خواستن آب و غذا بود. Melchizedek watched a small ship that was plowing its way out of the port. ملک صدیق به تماشای کشتی کوچکی نشست که به آرامی از بین امواج داشت راشو باز می‌کرد و از بندرگاه دور می‌شد. He would never again see the boy. دیگه قرار نبود پسر رو ببینه. Just as he had never seen Abraham again after having charged him his 1/10 fee. درست مثل اینکه ابراهیم رو هم ندیده بود بعد از اینکه 1/10 از داراییش رو ازش گرفته بود. That was his work. این کارش بود. The gods should not have desires because they don't have personal legends. خدایان نباید آرزویی داشته باشن چون افسانه شخصی ندارن. But the king of Salem hoped desperately that the boy would be successful. ولی پادشاه سالم با ناامیدی برای پسرک آرزوی موفقیت کرد. It's too bad that he's quickly going to forget my name, he thought. با خودش اندیشید چه بد که پسرک به زودی اسم من رو فراموش میکنه. I should have repeated it for him. Then, when he spoke about me, he would say that I'm Melchizedek, the king of Salem. باید اسممو چندین بار براش تکرار میکردم که وقتی داره راجع به من صحبت میکنه یادش باشه و این رو بگه که من ملک صدیق هستم، پادشاه سالم. He looked to the skies, feeling a bit abashed. در حالی که حس شرمندگی داشت به آسمون نگاه کرد. And said, و گفت, I know it's the vanity of vanities, as you said, my lord. میدونم که این نهایت خودبینی و تکبر خدای من. But an old king sometimes has to take some pride in himself. ولی خب یک پادشاه پیر بعضی اوقات باید تو خودش احساس تکبر بکنه. How strange Africa is, thought the boy. پسرک با خودش اندیشید آفریقا چقدر عجیب به نظر میاد. He was sitting in a bar very much like the other bars he had seen along the narrow streets of Tangier. توی کافه نشسته بود، خیلی شبیه کافه های دیگه توی خیابون های باریک شهر طنجه. Some men were smoking from a gigantic pipe that they passed from one to the other. چند تا مرد اونجا از یه چپق بزرگ دستشون بود، داشتن اون چپقه رو میکشیدن و هی دست به دست میچرخوندن.
In just a few hours, he had seen men walking hand in hand. در عرض چند ساعت مردانی رو دید که دست تو دست هم قدم می زدند. Women with their faces covered. زنانی که صورتشون رو با نقابی پوشانده بودند. And priests that climbed to the tops of the towers and chanted. و روحانیونی که بالای برج‌ها می‌رفتند و اذان می‌گفتند. As everyone about him went to their knees and placed their foreheads on the ground. و هر کس وقتی این رو میشنید، صدای اذان رو میشنید، روی زانوهاش میشست و در واقع سجده میکرد و پیشونیش رو روی زمین میسایید. A practice of infidels, he said to himself. تو دلش گفت کار کافران. در حالی که به اونا نگاه میکرد. As a child in church, he had always looked at the image of Saint Santiago Matamoros on his white horse, his sword unsheathed, and figures such as these kneeling at his feet. یاد بچگیش افتاد توی کلیسا که به شمایل اون سانتیاگو ماتاموروس مقدس نگاه میکرد که روی اسب سفید نشسته بود در حالی که شمشیر از غلاف کشیده بود و مردمی که جلوی پاش همینطور زانو زده بودند. The boy felt ill and terribly alone. پسرک احساس ترس و تنهایی بهش دست داد. The infidels had an evil look about them. کافران با نگاه شرورانه‌ای بهش می‌نگریستند. Besides this, in the rush of his travels, he had forgotten a detail. به علاوه حالا تو این گیرودار عجله برای سفر کردنش یک چیز جزئی رو فراموش کرده بود. Just one detail. فقط یک چیز. Which could keep him from his treasure for a long time. که قرار بود همون یک دیتیل، یک چیز کوچولو و جزئی اون رو برای مدت طولانی از گنجش دور نگه داره. Only Arabic was spoken in this country. اونم این بود که فقط زبان عربی صحبت میکنن تو این کشور. The owner of the bar approached him. صاحب بار یا اون صاحب اون کافه بهش نزدیک شد. And the boy pointed to a drink that had been served at the next table. و pesarek به اون نوشیدنی که اون میز بغلی داشتن اشاره کرد. یعنی من از اونا میخوام. It turned out to be a bitter tea. ولی از بخت بدش چای تلخ از آب در اومد. The boy preferred wine. پسرک ترجیح میداد شراب بخوره. But he didn't need to worry about that right now. ولی این موضوع نگران کننده ای نبود تو اون حالا شرایط تو اون زمان. What he had to be concerned about was his treasure. چیزی که باید نگرانش می بود گنجش بود. And how he was going to go about getting it. و اینکه چجوری باید بره به دستش بیاره اون گنج رو. Wow. این بود از یه قسمت دیگه از کتاب زیبای کیمیاگر. توی قسمت‌های بعد میبینمتون. See you!